که یه سوال از آقای جمالی بپرسیم؟ آقای جمالی تا حالا شنیدین که میگن طرف بوی عرقش یا بوی ادرارش و یا حتی بوی دهنش بوی تند ماهی میده؟ آره، این ببینید یه بیماری ژنتیکی هست. من یه کد ژنتیکی بهتون میگم، حالا کاربرای عزیزم گوش بدن. یه کد ژنتیکی هست به اسم FMO3 FMO3 من بهش میگم، یا در واقع تری متیل آمینوری. این کد در بدن همه ما وجود داره. اگر اون در واقع کد ژنتیکی در بدن ما دچار جهش بشه، دیگه بدن ما نمیتونه این ماده در واقع آنزیمی رو در بدن ما تجزیه بکنه. این باعث میشه اون در واقع بوی تند ماهی از خودش ترشح بکنه. حالا اینکه این بیماری بیشتر در چه ازدواج‌هایی اتفاق میفته، ممکنه بعضیا سوال بکنن. بیشتر در ازدواج‌های فامیلی رخ میده. حالا چه اقداماتی ما باید قبل از ازدواج یا نهایتاً قبل از بارداری انجام بدیم که مطمئن بشیم این بیماری نادر متابولیکی رو ناقل اون هستیم یا نه، انشالله در آینده در اختیارتون خواهم گذاشت. و خیلی از افرادی که به این بیماری مبتلا هستن متاسفانه با چالش‌های اجتماعی و روانی همراه میشن. این اینقدر اذیتشون میکنه که ممکن حتی دچار افسردگی هم بشن. حالا ان شاءالله سوالات دیگه هم داشتیم، من در خدمت